چند روز پیش در سایت‌های اینترنتی نوار این مادر دیدیم که بسیار گریه دردناکی میکرد. او دیده میبرد که یک شرایطی ناگوار در قرار دارم، یک شرایطی وضبین دارم از سر میگذرانم، بیخانه و بیدرم، حتی کار به جای رسیده است که به خودکشی ریزایم. وقتی که این نوار به چشم ما افتاد و تصمیم گرفتیم همراه برادر عزیزمون حاجی شرف جان که سراغه را پیگیری کنیم تا که اگر واقعا چنین است که یک حالت ناگوار در یک حالت وضبین در قرار داره و همین گفتگوهاش واقعا جوابگو هستند که همین شرایطی وضبین ما انشاءالله که یک خانه برای این توفه میکنیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خیلی که میبینین من در کنار یک مادر بسیار غمدیده هستم که چند روز پیش در سایت اینترنتی همین مادر التماس میکرد و خواهش میکرد، طلب کمک یاردن و یاری از مردم میپرسید. وقتی که این نوار به چشم برادر عزیز ما حاجی شرف جان افتید و در حال سراغه مادر پیگیری کرد، گفت اگر واقعا چنین است که مادر نیازی به کمک یاردن دارد، ما برای او کمک و یاردن میکنیم. امروز الحمدلله وقتی که آمدیم از حال این مادر با خبر شدیم، حاجی شرف جان برادر عزیز ما تصمیم گرفت که یک خانه برای این مادر توفه میکنیم. امروز در همون خانه هستیم که دارای 2 هجرگه است و به این مادر عزیز حاضر این خانه را توفه میکنیم و خدا کنه که این کارهای نیک و این کارهایی که حاجی شرف جان برادر عزیز ما دوره میکنه الله مهربان به درگاهش قبول کنه و از قصرهای جنت برادر عزیز ما را برخوردار کنه. این اولین خانه نیست که به این مادر توفه کنه. الحمدلله که چندین این خیل توفه ها و این خانه ها و این خیل نیازمندان و این خیل کمبغلان دوره میکنه. طبق همان دستورات و اقدام محترم جناب عالی که از منبر بالا اشاره بر این کردن که هر انسان در زندگی به دست خودش خیر کنه، به دست خودش کمک کنه، به دست خودش در زندگیش یک کمبغل، یک کم بضاعت، یک نادار دست کمک یاری یاردم درست کنه. این سخن محترم جناب عالی سرشار پر از معنا و پر از مضمون است، چون که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن هر انسانی که یک خرمای در راه خدا در حیات بودن و صدقه میکنه بهتر است که بعد از موت و فوت او یک قاپی از طلا صدقه کنه. از رسول خدا صلی الله علیه و سلم پرسیدند که بهترین مردم نزد خدا چی کسانی هستند و بهترین عمل نزد خدا چی عمل است؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند احب الناس الی الله انفعهم للناس. بهترین مردم کسانی هستند و محبوب ترین و قریب ترین و دوست داشته ترین مردم نزد خدا کسانی هستند که انفعهم للناس، فایده آنها، نفع آنها، کمک آنها، یاری یاردم آنها به این خیل نیازمندان و این خیل کم بغلان و کم بضاعتان میرسد. واقعا این برادر عزیز ما ارزش تعریف ها را دارد. وقتی که من در کنار این هستم، اون چیزی را که من از این آموختم و اون چیزی را که در عائله اینها دیدم، این همین سزاوار گفتنی ها دارد. نه برای یگان هدف و مقصد و مرام است که گفتنی های ما واقعی آن چیزی که اینها دارن میکنن هدف و مقصد و مرامشون فقط دستگیری، کمک
یاردم یاری به همین نیازمندان، به همین کمبغلان و کمبضاعتان هست و رضاگی خداوند از خود کردن است. خدا کنه که مثل همین برادر ما حاجی شرف جان و این همین برادر ما رحیم جان همین خیل صاحب کاران، همین خیل سرمایه داران، همین خیل شخصیت هایی که دارن پولدار هستن، همین بسراغ همین کمبغلان بیاین، بسراغ کمبضاعتان بیاین، بسراغ معیوبان بیاین، بسراغ کسانی که نیاز دارن، محتاج هستن بیاین. این کارها کارهایی هست که انسان هم در دنیا منفعتی را خدا برای او میتیه، هم ایرا دستمایه و ذخیره روز آخرتش میکنه. در روایت ها آمده است که سخی قریب من الله، سخی السخی قریب من الله، قریب من الجنه، قریب من الناس، بعید من النار. کسی که سخاوتمند است، کسی که خیر میکنه، کسی که نیکی میکنه، او قریبی به خدا است، قریبی به جنت خدا است، قریبی به خلق خدا است، دوری از آتش جهنم خدا است. خوش به حالت برادر عزیز حاجی شرف جان. خدا کنه که این نیکی ها و خوبی ها تا خدا به درگاهش قبول کنه، از قصر جنت خدا برخوردارت کنه و تمام آن برادرانی که صاحب کار هستند، دنیادار هستند، ثروت و سرمایه دارند، همین مثل خودت همین خیل در راه خدا خیر کردن، همین خیل کمک کردن، همین خیل نیکی کردن به خلق خدا براشان خدا با نصیب بگردانه. چون که این یک کاری هست که اگر پروردگار کسی را دوست بداره از او کار میگیره، کسی را دوست بداره از او در راه خودش از داده خودش منفعت حاصل میکنه و بندگانش دستی کمک یاری یاردم انسان دراز میکنه. او محبوب ترین و نزدیکترین خدا هست این شخص. پروردگار بازم دعا میکنیم که صفی چنین جوان مردا را زیاده بگردانند و بهترین عمل از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم پرسیدن، گفتن چه عملی است، چی خوبی ها و چی بهتری ها را انسان از خود میکنه؟ گفت سرور علی قلب مسلم، یعنی خوشحالی به قلب یک مسلمان وارد کردن، قلب یک انسان به دست آوردن، یک انسان خوشحال کردن، یک انسان غم و اندوه و پریشانیش برطرف کردن. این بهترین عمل است که این بهترین عمل باید که هر یک تای ما و شما داشته باشیم. این توفه قصر جنت الله برای برادر عزیز ما حاجی شرف جان نصیب بگردانه و برای آن کسانی که در این وبا و در این بلا، در این ویروس ها نزدیکان و پیونداشون از دست دادن. سخت‌ترین ساعت همون ساعتی است که انسان یکی از نزدیکاش از دست میتیه. اظهار تسلیت میکنم برای کسانی که پدراشون، برادراشون، نزدیکاشون از دست دادن و این وبا و این بلا و ویروس ها را از پروردگار طلب و تمنا میکنم که از سراسر دنیا برداشته بگردانه و گذشتگانی همگی را خدا مغفرت جاهاشون جنت کنه و باقی مانده زنده ها صبر جمیل و اجر عظیم نصیب بگردانه. این نعمت آرامی و آبادی و صلح و ثبات تنجی که در وطن عزیز ما تاجیکستان است، این پایدار باشه، استوار باشه، برقرار باشه، در خانه هر یک فرد تاجیک لبخند باشه، صدای شادی و خرسندی باشه و هر تاجیکی که چی در تاجیکستان است، چی در هر گوشه کنار دنیاست، پروردگار پاک من لبخند داشته باشه، کاملا خرسند و خوشحال باشه و در امن و امانی پروردگار باشه. اینا انشالله که این خانه را به این مادر توفه میکنیم و از مادر در حق برادر عزیز ما شرف جان طلب دعا میکنیم. برادر عزیز من شرف جان، در سخا کوشه برادر در سخا، تا بیابی از پی شیدت رها. باش پیوسته جوان مرد ای اخی، زان که نبود دوزخی هرگز سخی. در روی مردی سخی نور خداست، زان که در جنت قرین مصطفی است. سعدیا مردی نکونام نمیرد هرگز،
مرده آن است که نامش به نیکی نبرد. این مولای عزیز، این توفه برادر ما شرفان به شما در حق برادر ما دعا کنید. خونه میگشتم، در گشتم. حضور رحمت کنه. خدا که اوقاتم حل میشه. الهی شما مرا دستگیری کرده، شما را خدا دستگیری کنه. آمین. همین پلوتان هزار الهی اتوشتم حل نصاب بدون کسا نشود اکاوچی چی نیت بوده نیت داده برسه شما رنگ خمبه داره دستگیری کرده شما خدا دستگیری کرده خودش الله اکبر. سلامت باشی. این مادر عزیز من دل به دست آور که حجی اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. کعبه بنیاد خلیل آذر است، دل نظرگاه جلیل اکبر است. الهی مهربان از همه ما شما راضی باشه. آمین.